سلام، مهسا رضایی هستم و با یه تمرین کراسفیت دیگه برگشتم پیشتون. توی تمرین امروز فقط به یه دونه دمبل و یه میله بارفیکس احتیاج داریم که اگه به بارفیکس دسترسی ندارید میتونید از حرکت جایگزین استفاده کنید. تمرین امروز 20 دقیقه طول میکشه و از 4 تا 1 دقیقه تشکیل شده که باید توی هر دقیقه حرکت مخصوص به خودش رو اجرا کنیم و این 4 دقیقه رو برای 5 راند تکرار میکنیم. استراحت توی این تمرین یکم کمه و باید تلاش کنیم تا تکرارایی که گفتم و توی 1 دقیقه تموم کنیم. بریم که تمرین رو وقتی که من دارم انجامش میدم یاد بگیرید، اما اول مطمئن شو که منو سابسکرایب داری تا ویدیوهای بعدی ما از دست ندی. گشت واسه این که دستت رو میله سر نخوره، دمبل، مت، آب و یا هر چیز دیگه که احتمالاً لازمت میشن رو کنارت آماده بذار که با شمارش معکوس تمرین رو شروع میکنیم. دقیقه اول با 15 تکرار از حرکت توستوبار شروع میشه، یعنی رسوندن پنجه پا به میله بارفیکس. بعد از تموم کردن این 15 تا تکرار میتونی باقی مونده زمانت رو تا دقیقه دوم استراحت کنی، یعنی هرچی زودتر بتونی تکرارهات رو تموم کنی زمان بیشتری واسه استراحت واسه خودت ذخیره میکنی تا فرشتر و آماده تر دقیقه های بعدی رو شروع کنی. با شروع دقیقه دوم باید 20 تا تکرار تراسته با یه دمبل اجرا کنی، اینجوری که 10 تا تکرار اول رو با یکی از دستا و 10 تا تکرار دوم رو با دست بعدی اجرا میکنی و بعد تموم شدن این 20 تا تکرار مثل قبل تا شروع دقیقه سوم استراحت میکنی. پس خیلی تراست رو آروم انجام نده و سعی کن دقت و سرعت رو با هم داشته باشی، چون ممکنه توی این حرکت یکم کمتر از حرکت قبلی واسط زمان برای استراحت بمونه. تو دقیقه سوم باید 20 تکرار از حرکت لانج رو با یه دمبل اجرا کنی، یعنی 10 تکرار با پای راست و 10 تکرار با پای چپ و استفاده از پای راست و چپ باید متناوب و یکی در میون باشه. یادت باشه اگه توی 1 دقیقه نتونستی تکرارای گفته شده از حرکت مورد نظر رو اجرا کنی، بی خیال باقی مونده تکرارا میشی و تو 5 ثانیه آخر آماده میشی تا حرکت بعدی رو شروع کنی. دقیقه 4 و آخر رسید و تو 20 ثانیه ابتدایی دقیقه 4 حرکت هالو راک رو اجرا میکنیم، یعنی به مدت 20 ثانیه پاها رو بالا نگه میداریم و سرشونه رو هم از زمین جدا میکنیم و توی همین حالت میمونیم تا این 20 ثانیه تموم بشه. حالا یه راند تموم شد و 40 ثانیه استراحت کامل داری تا راند دوم رو با قدرت شروع کنی. تو راندای بعدی نوع اجرای حرکت ها رو بیشتر واسه توضیح میدم.
حرکت توست تو بار رو میتونی با تکنیک کیپینگ، یعنی با تاب خوردن، همینجوری که من دارم میزنم انجام بدی که توی کراسفیت استفاده میشه. اینجوری سرعتت بالاتر میره و در عین حالم انرژی کمتری استفاده میکنی که اگه این حرکت رو بلد نیستی میتونی روی لینک بالا سمت راست کلیک کنی و آموزشش رو ببینی و یاد بگیری. یا این که میتونی به صورت استریکت و قدرتی اجراش کنی که این توی کالیستنیکس استفاده میشه و خیلی سخت‌تر و آهسته تره. ولی از هر تکنیکی که استفاده کردی، قانون مسابقات اینه که نوک پات به میله بخوره تا یه تکرارت حساب بشه. اگه نتونستی میله رو با پنجه پات لمس کنی، اون تکرار برات شمرده نمیشه. برای اجرای تراس ترپ باید یک کم بیشتر از 90 درجه روی اسکواتت بشینی و موقع بالا بردن دمبل آرنج دستت باید کاملا صاف بشه تا یه تکرارت حساب بشه و همزمان که داری بلند میشی دمبل رو بالای سرت میبری. اگه اسکوات و بالا بردن دمبل رو تیکه تیکه انجام بدی، اون تکرار برات شمرده نمیشه. و همینطور وقتی که تکرارها تموم شد باید دمبل رو با کنترل زمین بذاری. اگه دمبل رو از بالای سرت به پایین ول کنی، تکرار آخر رو باید دوباره اجرا کنی. حرکت لانچ یه جا می ایستی و به صورت بکبارد یا قدم به عقب حرکت رو اجرا می کنی. همونطوری که گفتم یه بار پای راست و تو تکرار بعدی پای چپ به صورت متناوب تکرار رو تکمیل میکنه و بر طبق قانون مسابقات حتما زانو باید به زمین بخوره تا تکرارتون شمرده بشه. یه لمس کوچیک و کوتاه هم میتونه کافی باشه، ولی اگه زانو به زمین نخورد و به بالا برگشتین، اون تکرار براتون شمرده نمیشه. اما اگه لانچ براتون حرکت سختیه، به عنوان ساده تر کردنش میتونید زانوتون رو به زمین نزنید. برای هالو راک زانوها رو کاملا صاف نگه دارید و پاها، باسن و شکم رو منقبض کنید. دستاتونم بالا کنار گوش بمونه و سرشونه هم از زمین جدا میشه. 5 4 3 2 1 استراحت کنید و واسه ست سوم آماده بشین. اگه انجام این حرکت واسه سخته، میتونی بجاش از بارفیکس آویزون بشی و زانوت رو بالا بیاری، اما سعی کن زانو رو از ارتفاع باسن بالاتر بیاری و توی سینه جمع کنی. میتونی این کار رو با یه تاب خوردن کوچیک یا بدون تاب خوردن عمدی انجامش بدی. اما اگه بازم این حرکت برات سخته یا اصلا به بارفیکس دسترسی نداری، بجاش این حرکتی که میبینی رو انجام بده. اگه هنوز این حرکت واسه سخته، خب کمرت رو از روی زمین جدا نکن که راحت تر بشه. دمبل
همیشه برای افراد حرفه‌ای در خانوم‌ها 15 کیلوگرم و آقایون 22.5 کیلوگرم، برای سطح متوسط خانوم‌ها 12.5 کیلوگرم و آقایون 15 کیلوگرم و برای افراد مبتدی خانوم‌ها 10 کیلوگرم و آقایان 12.5 کیلوگرم هست. اما شما میتونید با توجه به سطح خودتون دمبلی سبکتر از عددی که گفتم رو استفاده کنید. هر دمبلی که برای تراستر انتخاب کردید واسه حرکت لانج هم استفاده میشه و نمیتونید دمبل رو با تغییر حرکت عوض کنید. و همینطور سعی کن دمبلی رو انتخاب کنی که تموم کردن تکرارهای تراستر و لانج براتون یه چالش باشه و خیلی ساده و راحت تکرار رو تموم نکنید. و اگه انجام این حرکات با وزن بدنم براتون یه چالش هست، میتونید به جای دمبل از یه بطری آب معدنی استفاده کنید. نمیتونستی تو استایلی که گفتم پاهات رو 20 ثانیه بالا نگه داری، میتونی هر جایی که خسته شدی یکم زانواتو خم کنی تا انجام حرکت راحت تر بشه، یا اینکه کلا با زانوی خم این 20 ثانیه رو بالا نگه داری. اما لطفاً زودتر از 20 ثانیه پایین نیا. تمام، راند سومم انجام دادی، فقط 2 تا راند دیگه باقی مونده. یادت باشه که اگه داری توست تو بار میزنی باید پنجه های پات به میله بخوره و اگه حتی یکی از پات به میله بخوره و اون یکی نخوره بازم اون تکرار شمرده نمیشه. توی این راندم یکی از پاهای من به میله نمیخوره، پس اون تکرارم شمرده نمیشه و مجبورم که یه تکرار اضافه تر انجام بدم. پس تصمیم میگیرم که به 2 تا راند 11 و 5 تکرار تقسیمشون کنم و بینشون یه نفس بگیرم تا بتونم باقی تکرارا رو خوب و صحیح اجرا کنم. اسکوات نشستن براتون سخته، میتونید از یه باکس پشت سرتون استفاده کنید و رو باکس بشینید و بلند شید، یا اینکه میتونید باکس رو فقط لمس کنید تا فشار اسکوات حفظ بشه، اما باکس کمکتون میکنه تا بفهمید که چقدر باید بشینید.
سرته حتما باید با یکی از دستا دمبل رو لمس کنی که من هر 10 تا تکرار دستم رو عوض میکنم. اما اگه این مدل برات سخته مجبور نیستی که دمبل رو پشت سرت بذاری، میتونی با یکی از دستا دمبل رو بگیری یا هر 10 تا تکرارم دستت رو عوض کنی. اینجوری فقط ممکنه که دستات یکم زودتر خسته شه، اما وقتی دمبل پشت سرته دستات داره استراحت میکنه. خوبه اینم بدونی که اگه آسیب خاصی توی کتفی داری یا به هر دلیلی نمیتونی دستات رو بالای سرت نگه داری، میتونی اونا رو پایین بگیری، هیچ مشکلی نداره. 5 4 3 2 1 استراحت. بهت تبریک میگم چون راند 4 تموم کردی و رسیدیم به آخرین راند. بعد از این تمرین تموم میشه، پس همه انرژی تو واسه راند آخر بذار و به بهترین حالت ممکن حرکات انجام بده. یادت باشه که توست تو بارت رو هم میتونی به هر چند تا ستی که میخوای تقسیمش کنی. مثلا میتونی تو 3 تا ست 5 تکراره بزنی یا حتی دونه دونه تکرار رو اجرا کنی. فقط مهمه که این 15 تا تکرار قبل از تموم شدن 1 دقیقه تموم بشه. اگه نتونستی تا 5 ثانیه آخر تکرار رو تموم کنی، باید بی خیال باقی مونده تکرارها بشی و خودتو واسه تراستر آماده کنی. توی تراسترم میتونی بعد از 10 تکرار اول دمبل رو زمین بذاری و یکم نفس بگیری، بعد 10 تا تکرار دوم رو با دست بعدی اجرا کنی. یا اگه دستات زود خسته میشه میتونی به 2 تا راند تبدیلشون کنی، یعنی 5 تا تکرار با هر 2 تا دست اجرا کنی، دمبل رو زمین بذاری و یکم نفس بگیری تا دوباره 5 تا تکرار دیگر رو با هر 2 تا دست اجرا کنی. داری لانج میزنی هم دقت کن که موقع پایین رفتن زانوت به داخل نشکنه، چرا که ممکنه باعث درد توی زانوت بشه. پس حواست به استایلت باشه و موقع پایین رفتن زانوت رو یکم به سمت بیرون حفظ کن.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 تموم شد. خسته نباشی. 20 دقیقه تمرین کردی و امیدوارم که از این 20 دقیقه لذت برده باشی و تونسته باشی که همه تکرارا رو انجام بدی. اگه نتونستی یه روز دیگه که دوباره تمرین رو اجرا کردی تلاش کن که بتونی همه تکرارا رو بزنی. اگه هم همه تکرارها رو توی دقیقه هاشون انجام دادی، سری بعدی میتونی یه دمبل یه کوچولو سنگین تر دستت بگیری. خیلی خوشحال میشم که نظرتو در مورد این تمرینات توی کامنت ها بدونم و اگه ویدیو رو دوست داشتی ممنون میشم که لایکش کنی و برای دوستاتم بفرستیش. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.